کابل بیش از 3500 سال قدامت دارد و در دوران امپراتوری هخامنشیان ایران از آن یاد شده. این شهر یک ایستگاه کلیدی در امتداد جاده ابریشم بود که آسیای مرکزی، هند و ایران را با هم وصل میکرد. امپراتوری ها و مهاجمان از اسکندر کبیر گرفته تا مغول ها، بریتانیا، شوروی و بالاخره امریکایی ها هر کدام آثار و چیزایی را از خود در اینجا به جا گذاشتند. در سال 1774 تیمورشاه پسر احمد شاه ابدالی پایتخت را از قندهار به کابل انتقال داد. غذا بخش از هویت ملی هر کشور می باشد. یکی از این غذاها کابلی پلو که بعضا در تلفظ به نام قابلی پلو یاد می باشد. کابلی پلو در ابتدا توسط خانواده های متمول که توانایی مالی بیشتر داشتند رواج پیدا کرد. آنها با علاوه نمودن زردک و کشمش سرخ بالای پلو ساده آن را به کابلی پلو تبدیل کردند و با گذشت زمان و امین که مردم ثروتمند شدند، کابلی پلو به یک غذای رایج بین تمام مردم مبادل شد. در تلفظ بیشتر از کلمه قابلی پلو استفاده میشه که در زبان فارسی دری به معنای توانایی یا مهارت می باشد. اهمیت فرهنگی کابل پلو یک نماد مهمان نوازی در عروسی ها، جشنواره ها، دور همی های خانوادگی به عنوان نشانه از احترام و جشن و سرور می باشد. در سنت افغانستان مخصوصا کابل توانایی یک زن در پخت کابلی پلو نشانه از مهارت آشپزی و محسوب می شود. کابلی پلو اغلب به سبک خانوادگی تهیه و سرو می شود که البته باعث تشویق و پیوند های جمعی در خانواده ها می شود. برنج باسمتی یا دانه بلند یا برنج طلایی، گوشت بره یا گوساله و حتی مرغ، زردک خلال شده و کشمش سرخ از مواد اولیه کابلی پلو می باشد. اکنون کابلی پلو از یک غذای ملی افغانستان به غذای بین المللی تبدیل شده و امروز دسترسی کابلی پلو در سر تا سر جهان مخصوصا هند، پاکستان، آسیای میانه، اروپا، امریکا و یک تعداد زیاد کشورهای دیگر قابل دید است. امروز برای تهیه کابلی پلو از برنجای افغانی، هندی و پاکستانی استفاده می شود و می توانیم بگوییم که همین کابلی پلو باعث شده که رونق تجارت برنج هم بالا بگیرد. اما نباید کابلی پلو را با پلو ازبکی به اشتباه بگیریم، زیرا پلو کابلی یا کابلی پلو چند مشخصه داره. اولی که از برنج طلایی یا زرد استفاده میشه، گوشت گوسفند یا گوشت بره، زردک خلال شده، کشمش سرخ، پسته و بادام و از همه مهمتر برنج کابلی پلو اول تر میشه، بعد خوب جوش داده میشه تا 80% پخته شود. همچنان گوشتش یخنی میشه با پیاز و نمک و مرچ سیاه و سیر یخنی میکنن. بعدا گوشتش بالای برنج کابلی پلو علاوه میکنن و یخنیش دوباره در مرحله آخر بالای آن میریزن.